حجم نرمال مایع منی باید چقدر باشه؟ آیا این در لذت بردن طرف مقابل رول داره نداره؟ در پلی از او چه فاکتورها سبب میشه تا حجم مایع منی کم شود؟ و چه راهکارها به خاطر بلند مردن حجم مایع منی بر افراد اشخاص امکان داره که کمک کننده باشه و مایت‌ها و عقاید نادرستی که در مورد از این موضوع وجود داره چه هست؟ خدمت تمام دوستان عزیزی که در هر کجای دنیا هستین، من عرض ادب و احترام دارم. امیدوار هستم که تک باشین، تازه باشین، زندگی مملو از نشاط داشته باشین. تو که میکنیم یا نعمت با انرژی. از دل اکثر اوقات دوستا میپرسن که یا یک نگرانی برشان ایجاد میشه، میگه سابق حجم مایع منیش زیاد بوده، حالا وقتی که انزال میشه بسیار کم خارج میشه. یکی که اینطور قصه میکنن، میگه سابق وقتی که انزال میشدم خودم میفهمیدم، حالا فقط یک چک خارج میشه، قطره خارج میشه و این بر من اذیت کننده است. فکر میکنم که از نگاه جنسی ضعیف شدیم. این چیزی نیست که من میگم. کسایی میگه که به خاطر مراجعه از خاطر از این مشکلات خود با ما مراجعه میکنن. خب امروز من مشخصا میخواهم در مورد از این صحبت بکنم که حجم نرمال مایع منی باید چقدر باشه؟ آیا این در لذت بردن طرف مقابل رول داره نداره؟ در پلی از او چه فاکتورها سبب میشه تا حجم مایع منی کم شود؟ و چه راهکارها به خاطر بلند مردن حجم مایع منی بر افراد اشخاص امکان داره که کمک کننده باشه و مایت‌ها و عقاید نادرستی که در مورد از این موضوع وجود داره چه هست؟ خب اعضای دل یادتان باشه که مقدار مایعی که در وقت انزال خارج میشه کل از این تحت نام سیمینه هست یا مایع منوی و 5% از این را سپرم تشکیل میده. سپرم مشخصا توسط خصوصیت تولید میشه، ولی مایع منوی بیشتر افرازات است که در سایر اعضای سیستم بولی و تناسلی مرد تولید میشه. مثلا بالبیوترال گلند ما داریم، مثلا پروستات گلند یا غده پروستات داریم، مثلا سیمینال وزیکل داریم. یعنی قسمت اعظم از این مایع در اینی جایات تولید میشه که اکثر از اینا مواد کیمیایی دارن که برای اسپرم توانایی از این میته که درست حرکت بکنه، درست بتونه که در سیستم تناسلی یک زن خود سالم نگاه بکنه. یعنی از جمله مایعی که خارج میشن 95% از این آبی است که به خاطر القا کمک نمیکنه، 5% فقط اسپرم است و السلام و من الله توفیق. اعضای دل نرمالا حجم مایع منی یک فرد از 1.5 میلی لیتر شروع تا به 5 میلی لیتر فرق میکنه. اینجا نرمال است. کسایی که پرنرکشن دارن، احتیاط به فیلم‌های برهنه و سکس می داشته باشن، به اساس یک سلسله تغییرات گرافیکی میبینه که یک بیلر اسپرم بعد از انسال از یک مرد خارج میشه. از روی زمین خود قضاوت میکنه، خود میزنه غرق میکنه و تباه و برباد میکنه، یک وسوسه جنسی را پیش خود ایجاد میکنه، استراب جنسی را پیش خود ایجاد میکنه و این سبب میشه که روز به روز فرد تحت شعاع و تحت تاثیر این چنین چیزهای مبتذل قرار بگیره. نرمال از 1.5 الی 5 میلی لیتر که تقریبا 1/1/3 قاشق است. انزال نرمال حجم مایع منی. یک عقیده باطل نمی است که از روی فیلم برهنه یک فرد خود قضاوت میکنند. دوم، بعض سایت های غیر معتبر طبی که وجود داره یا غیر معتبر به طور مثال اطلاعاتی که در گوگل وجود داره، میگه در گوگل و در اینترنت تون معلومات است و شاید یک سرش دقیق باشه و شما دنبال دقیق چیزای دقیق باشید. عقیده باطل دیگه وجود داره. افراد فکر میکنن که اگر حجم مایع منیشان زیاد بود از نگاه جنسی خوب قوی هستند. هر قدر که حجم مایع منیش زیاد بود، اما قدر چانس گرفتن حمل خانم شاید بیشتر باشه. هر قدر که حجم مایع منیش زیاد بود، شاید به طور مثال بتونه خانم خود درست و حسابی از نگاه جنسی راضی بسازه. در حالی که تمام از اینا عقاید پوچ، باطل و نادرست است. حجم مایع منی زیاد در حامل اساسی خانم هم رول نداره. ما از 1.5 میلی لیتر یا در بعض مواقع از 1 میلی لیتر یا بعض جای از 2 میلی لیتر که زیاد بود گپ حل است. دوم، بعد افراد تو میپندارن که در لذت رول داره، در حالی که اطلاعاتی که وجود داره از جمله بیشتر از 100 خانمی که پرسان شده فقط 12 الی 13 دانه از اینا گفته که با حجم مایع منی طرف مقابل بیشتر لذت جنسیشان بیشتر میشه، در حالی که در اصل رول نداره. و عقیده باطل دیگه وجود داره که اشخاص امکان داره که اوج لذت جنسی را ببرن
ولی حجم مایع منیشان کم باشه. یعنی یک مرد باید طور فکر نکنه که اگر هر قدر حجم مایع منی زیاد بود اما قدر شاید لذت زیاد باشه، اما قدر از نگاه جنسی قوی باشه و اما قدر کل اعضای جنسیش درست کار بده. این درست نیست. خب کدام فاکتورها سبب میشه تا اینکه حجم مایع منی از حالت نرمالش خود کم بسازه دوستای عزیز من؟ در کل چند گروه از امراض است. نمبر اول ایجینگ. قبل از اینکه من در مورد عوامل صحبت بکنم، حجم مایع منی در پلی از اینکه مربوط سالم بودن اعضای است، مثلا بالبی یوریترال گلند است، مثلا پروستات گلند است، مثلا خود خوسیه ها هستن، مثلا سیمینال ویزیکل هست. عضلاتی که در اینمی اعضا وجود داره باید درست کار بکنه و عضلاتی که در قسمت حوصله ماسی درست باید کار بکنه، درست خود کانترکت کرده بتونه، درست خود ریلکس کرده بتونه تا اینکه فورس اجاکولیشن تامین شود. یعنی حجم مایع منی که تولید شده به اساس یک قدرت خاص به بیرون پرتاب شود که معمولا در حدود 5 الی 6 انچ پیش افراد اشخاص دور میپره. فورس اجاکولیشن یا قدرت انزالی را میگه. پیش بعض افراد اشخاص به اساس فاکتورهای مختلفی که وجود داره هم حجم مایع منی خود کم میکنه و هم امکان داره که فورس اجاکولیشن یا قدرت انزال خود کم بسازه. نمبر اول ایج، سن. هر قدر که سن یک فرد بیشتر از 50 سال شد امکان داره که حجم مایع منیشون کم شود، در پالی از او قدرت پرتاب انزالش و قدرت پرتاب مایع منیش تنقیص پیدا کنه، به خاطر که عضلات خودش شل میسازه و خود پروستات اکثر اوقات خود بزرگ میسازه، توانایی تولید مواد را به اندازه کافی نمیداشته و در نهایت حجم کاهش پیدا میکنه. دوم، امراض ژنتیکی است. در سایر امراض مختلف ژنتیکی است که سبب میشه که یک فرد حجم کم مایع منی داشته باشه، مثلا کسایی که کلاینفلتر سندروم می داشته باشد و سایر آفات هایپوگونادیسم که به شکل ژنتیکی پیش یک فرد موجود هست و این سبب میشه که سپرم کم باشه و اگر سپرم خارج میشه چیزی نداشته باشه که از او اولاد پیدا شود. سوم، بعضی از فاکتورهای هورمونی هست. کسایی که سوی پرولاکتین در خونشان بلند باشه، هورمون شیر. کسایی که سوی هورمون تایروید یا تایروید هورمون که تایرویدین تایروکسین است در خونشان پایان باشه، یعنی کمکاری غده تایروید، بلند بودن سوی پرولاکتین، کم بودن تستوسترون، این مشکل ایجاد کرده میتونه. سوم، بعضی امراضی که سبب میشه تا در عضلات و در سیستم عصبی و سیستم بولی تناسلی یک فرد چالش ایجاد شود. مثلا بعضی کساس مرض مالتیپل اسکلروز دارن، مثلا کسایی که سکته مغزی رو سپری میکنن، مثلا کسایی که ضربه در حرام مغز یا نخاع شوکیشون وارد میشه، کسایی که مثلا عملیات های حوصله رو سپری میکنن، کسایی که شکر میداشته باشن به اساس مکانیزم های مختلف یا انزال خشک را تجربه میکنن یا انزال به عقب را تجربه میکنن که به نام درای اورگازم و رتروگرید ایجاکولیشن میگه. و فاکتور آخر کمبود بعضی سپلمنت ها به خصوص زنک. تثبیت شده که اگر زنک کم بود تستوسترون کم تولید میشه، اگر زنک کم بود در پروستات افرازات پروستات کمتر تولید میشه و در نهایت حجم مایع منوی تنقیص پیدا میکنه. خب به اساس هر علت این چنین مشکلات پیش شما که ایجاد شد در خانه چی میتونین و اگر احتمامات خانگی جواب نداد باید به دکتر مراجعه بکنین. نمبر اول، آب به اندازه کافی باید استفاده بکنین. دو، سیگارت را قطع بکنین. سه، چیزای کافیندار مثل الکل، مثل قهوه، مثل چای را نگیرین، الکل را بند بسازین، چاق که هستین خود لاغر بکنین، ورزش منظم باید داشته باشین. به خاطر قوام عضلات حوصله حرکت های کیگل بر شما کمک کننده هست. در ضمن از او غذاهای باید استعمال شود که حاوی مقدار زیاد زنک هست. شکر اگر دارین شکر باید درست کنترل شود. ناراحتی های عصبی اگر دارین او باید مورد مدیریت قرار بگیره و بی مورد خود را با فیلم های پورن مقایسه نکنین. اگر این چنین موضوعات برای شما موثر ثابت شد، خوب که نشد، سر بزنین به دکتر صاحبایی که در بخش داخله و سکسولوژی و یورولوژی کار میکنن تا که تثبیت شود که آفات هورمونی سببی مشکل شده، آفات یورولوژیک سبب از مشکل شده، آفات عصبی سبب از مشکل شده، یا اینکه ضعیفی وجودتان، کمبود منرال ها در بدن تا سبب از مشکل شده. برای تزیه احتمامات دوایی و غیر دوایی توصیه میشه. تا دور بعد الله حافظ، حمایت از ما یادتان نره. چگونه؟ پول از شما ما هم میخوایم، خدای نخواسته. لایک بکنید، سابسکرایب کنید و ویدیو رو با دیگه شریک بسازید. بای بای.